سلام، به زنگ آشپزی خوش اومدین. امروز قراره با هم این کیک خوشمزه رو درست کنیم که از عطر و طعمش و بافت اسفنجی و پوکش هر چقدر بگم کم گفتم. پس تا آخر با من همراه باشین. مواد لازم برای کیک باقلوا: 2 لیوان آرد، 5 عدد تخم مرغ، 3/4 لیوان شکر، نصف لیوان روغن مایع، 1 لیوان ماست، 1/4 قاشق چایخوری هل و جوش شیرین و 1 قاشق مرباخوری بیکینگ پودر و همینطور زعفران دم کرده. اول ماست رو به همراه زعفران خوب مخلوط میکنیم و کنار میذاریم. دقت کنید که ماست باید حتما شیرین و غلیظ باشه. تخم مرغ ها رو به همراه شکر با دور تند همزن چند دقیقه هم میزنیم تا حسابی پف کنه و کرم رنگ و کشدار بشه. حالا نوبت اضافه کردن روغنه که در حد مخلوط شدن 10 ثانیه هم میزنیم. بیکینگ پودر، جوش شیرین و هل رو با آردی که 2 بار الک شده مخلوط میکنیم. آرد و ماست زعفرونی رو به تناوب طی 3 مرحله به مواد قبلی اضافه می‌کنیم و به صورت دورانی هم می‌زنیم تا مواد خوب با هم ترکیب بشه. مواد رو باید حتما از یک سمت هم بزنیم تا پف سفیده نخوابه. همینطور هم زدن زیاد باعث میشه تا پف موادمون بخوابه. در آخر هیچ گلوله آردی نباید داخل موادمون باشه. کف و دیواره های ظرف رو با روغن چرب میکنیم. سایز قالب من 30x40 سانت هستش. مایع کیک رو داخل قالب میریزیم و سطح مواد رو یک دست میکنیم. قالب رو چند بار محکم به زمین میکوبیم تا حباب‌های اضافی هوا خارج بشه. قالب رو به مدت 40 دقیقه طبقه وسط فر از قبل گرم شده با دمای 170 درجه قرار میدیم. تو این زمان شربت کیک رو آماده میکنیم. 1 لیوان شکر رو به همراه نصف لیوان آب و نصف لیوان گلاب و زعفران دم کرده روی حرارت میذاریم تا 5 دقیقه بجوشه. بعد از 5 دقیقه شربت رو کنار میذاریم تا خنک بشه. چند دقیقه آخر حرارت بالا رو روشن میکنیم تا روی کیک طلایی بشه. کیک رو همونطور که داغه به صورت مربع یا لوزی برش میدیم.
بعد از برش زدن شهد خنک رو روی کیک داغ میریزیم و اجازه میدیم تا شربت به خورد کیک بره. کیک رو میتونید با پودر پسته یا پودر نارگیل تزیین کنید. این کیک خوشمزه رو بعد از خنک شدن با چای نوش جان کنید و از طعم فوق‌العاده‌اش لذت ببرید. ممنون میشم این ویدیو رو لایک کنید و کانالم رو سابسکرایب کنید و اگر سوالی داشتین تو قسمت کامنت ها حتما بپرسید.